میشه. آره آقای پاترون ما صبح ساعت 5 صبح میمیرود آزمایش خون داخلی زه الان باید یه جواب آزمایش برای نشونه پزشکی نمیشه تا بانیم چه بله زنزه باشگاه داخل پارک بیرون شهرش تا بیاد تیمون رو
Gelme ama bakalım şimdi. Hadi ama. Ne oluyor? Bunu rast çevirdim. Özellikle ben de dönüşüm lan. Tamam. صبح ساعت 5 دومه بریم تیر آقا پاپ نوردی صبح شبا رفتیم و آزمایش داریم وقتی آزمایش بدیم بعد قشنگ او کسی میخره بیا میخواد بدش دستا بشو توجه نه مادر گم دست صبح سر آزمایش شدیم تازه آقای اوساکی رو من رای امضا شستریم داشت اجلا خوش کرده خانم دکتر حتی چه؟ آخریزه؟ حدیثه دکتر هرگز چه؟ بیا همه بتون بداده شدیمش همه تو داره من خارجی نوشتم خارجی سشم نوشته بیا نه گوش شده نگو نوشته فلاچه یعنی گیت شده با من نمیدونم تو بگی چی دارم؟ الان یه بار رفته دکتری شما اصلا امکان بچه‌دار شدن نیست خب الان یادتون که خانم دکتری رو با امکان بارداری هست خب ولی فعلا داشتشون خیلی پایینه داشتونش پایینه؟ آه تو بابان اصفهان مستقیم‌تر بابا دکتر رو چیه پلیس اینکه باشی ساعت بالا مشکل از قبل داشتی خیلی زن پلاچه خونه آسه نه
خدیجه خب میگیست که مثلا بچه داره بود یا نه؟ خدیجه خدیجه ده بهتره خب تمام برم توی فرانسه برم مترو برای همه توی فرانسه بگم که مالی که بسیاره کنشته شاد بتونم خدیجه شاد بتونم یه پیای بسونم خدیجه نه من یاد میام ما قبل که رفتیم دیگه بعد به پیای شما امکانه بسیاره بود دیگه شاه مثلا به خاطر این موضوع فرانسه با مثبت رفتاری کرد اگه الان یعنی بفهمه که ما که این بسیاره بود امکانش هست شاد همه چی عوض کنه خدیجه شاد بتونه به ما کمک کنه یکی تکران داشتم احمد باش حرف بزن که بس علاقه ما برم که رفت فرانسه شاد بسرم یه خواهد من راشتم میره الان شام برو تا اینو برای جرام اومد نه نگفت چقدر بس نه هستیم و خواهد نگو با آزمایش چی باید چه کنیم؟ میسه میشه شهرمان متخصص میگیرو هم اصلا اینجا نیستم اصلا منگاری چند وقت کسه لم القا و که ما کنیم به تجاره بود بس این هزینه شه احمد اینا نامخود یا بگم نازمای شهر یه ما خیلی سنگی ما خوشحال کنیم به تجاره و یه طرف هزینه چند قابل وجود زیاد افعال نمیشه احمد شنگوش تمام برم بیا بگو من باید خب با فرانسه صحبت کنم خب بنام بس خلاص بکنم دیگه میخوام بگم فرانسه بنام چیزی میخوام خدیجه فرانسه هم آدمی خدیجه بالاخره من باید زنده حرف چقدر بدبختمون که وا خدیجه من باورم حق میخوام من باید چیزی بفهمم وقتی دونم که بخوام بسیار بوم وقتی حق طرف میرسه چطور خیلی به طلاق باش قانون نترسی بس می‌بینی وقتی اینقدر خود رفتی نترسی بس چطور این ورجدی باش به تمام برام روستا ببینیمش که جای راه ما پیش تر شدم تا با فرانسه رو کار کنی بابا اصلا حرفای همش تحت فرانسه راست مخو خودمون سنه مخو همه چی بدونم هر چی نفس از ما که خونی سومسی بشه دول میگی سی بچه الان تو که فرانسه کسی میتونه بهتره خواهد چی بابا یا مثلا میخوام تا زندگی کنم خدت بس کن تو اصلا تو اتا نمیخوام میخوام تا فرانسه خواهد چی نه فرانسه اصلا بخواسه اونا تو نفرخ نیرا فرانسه اصلا یه دفعه تاش نمهم بی تاش من اونا ولی چه ببینی چه بره الان فکر کنم نه کاری کی میشه کی خبره که فرانسه باز و قبلا به پیش ناز داشتی ولی وقتی
فراست نراست وقتی به اون چرتی ایده فرق داره ایده فرق داره بفرمایید اجل یه تو مطمئن الان فراست مطمئن بود که به ستاره بود یه ریال وقت که من اینی اصلا تو که سر کشیدم اصلا مشکوک به درو مشکوک به ستاره اگه یه ذره خوشحاله بود کی بنام اصلا فراست بنام خدیجه دست همه چیز دست به اون چیزی دست خونواده دست همه چیز بلکه میخوام رید شانس نخیم تا فراست دایی بسیتره ملی چه برا با احمد خب بنا اعتبر خبره من هیزالی رو من بلی کلیم راونم دیگه تیگم واسه زینه دلنگ مریض خبره بگیم ته فراست چه گیم خدیجه بابا ما آدمی بیچ زندگیمونه مگه گوش بده گوش بده حتی بس دوست داری حتی بس که بس دوست دارم حتی نیخه باشه حتی یه روز زمانی دیگه به تو بس داریم دیدی وقتی الان شانس رومانه بیت اومده فراست منم اینه که شانس بدم نه اصلا رنگین پیلسنه خیلی خب بگو پیلسنه خیلی بسونی میگم الان یه روزه خب درست فهم بخوام که ناراحت شده بعد الان دکتر گفت که امکان رو بهش دادیم شما هست ولی ما برای او آزمایش بری او برای اصفهان زایده بره الان هزینه نیست بتا برام ته فراست اون نفرات پیلسن مدرن داره بتا برام این موضوع باش در میون بنو شاب بدم اکی بسونم سلام کن بنا علامت زدیم حرف تمو بره خب سکون بنام فراست هیچ وقت به تو پیل میره بنام یه نه بدون هیچ وقت به تو پیل میره فراست مشکلی به تو نمید فراست فقط مشکلی با خانواده ما مشکلی با خود تو فراست یعنی کیش اون الان ولی تا الان تا نمیدونم در روی نورس اصلا تو بچه ناتنی فراست تم فراست همه بلا وسط تو فراست خیلی شما نقشه چیزی که من بلا وسط تو برو یه درس اساس مهمی اصلا اوریگی نه قولی چیز بار سام برا چیز قولی کنی خیلی همه خانواده از معلومه دویش کنه با وجود علم گوشه زندان بس ولی هیچ چیزش مهمی فقط واسه و پایت من الان چه خدای شانس تو دادی تری بس دارو بخوام دوباره برای فراست احمد ما با پس با برین اسبان خب با چی بریم با کوز بریم کاریش کنی وایسا با همه هر چیزی نمیاد واسه کنی همش احمد یه پل نیست ما رفتیم تو هم حسی احمد چه اگر اون جنگ ما دو رو نمیاد بتونست چی صبح خودت خبر دار یه پل سنه خب باشه من دیگه نرم اگه اما بدشتی ما اون گندی 20 تا برده را ما تیز کار انجام بدیم تمام مقصر نگیریم واسه بده ما مقصری اون مقصر چی بود بتونست اون تیم الان خود جای ما بلا قسم میگم بتونست ما یه چیزی می‌دونست اصلا 100 ساعت جانی نمیده یا اگه وقتم برای من میرم یا خوش خبر داشت که الان مو بنان یه بگم بلا واسه الان مو بنان بگو جوی خیلی با حرف نمیخوام خیال کنم مثلا بخوام راه اومدم خیال کنم میخوام الان راه که مثلا بچه نوری سینه جو بچه ناجا وقتی که میخوام راه کنم یا تو خونه اینو بالا کنم فلان و بهمان بنام اصلا خود حرف نمیزنم همینه ما فراست یه درصد به نام ملت توش مهم نیستی تو مهم چی خبر داشت فراست موقعی که داخل خانواده‌اش بی فراست موقعی که تشبیه بهتر بید ثابت هستش اصلا یه ذات حتما باید این به نام بلا سرش بیاد بگو من به نام نکرد دیگه تو چیکار می‌داری فقط در قبالی کارچه خیکنی ما یه پیلی هستیدم و تو وقتی که خانواده کاری که الان یعنی هفت خوشداری به من بگی فراست چیه
ما همه موسیقی اگه اتفاق فرانسه دوباره شکسته دوباره قبول پیش کرد دوباره همون لحظه بعدی که دوباره تصور کردیم دوباره توش یاریم بعد خواهش کنم دوباره قبول پیش نشکنیم چیزی نداشت تمام بدبختی ما فرانسه ماشیگم دوباره گه نه خال دوباره خبر برای چی که فرانسه آقا پیل با تو فرانسه یه درس اینا دستش مهم محمد دیگه حرف بزن محمد دیگه حرف بزن الان نفتدم قصه ما نباید تو کافه تو نه قصه بسنو بهش کنی یعنی تو نه با تو نه بلش کن برای خاموش حرف بزن بلش تو خیالی که من نه اگان تو خیال بک تو جوی آقا اصلا بس جوی هیچی تمام من تقدری تو لا به خاطر خجل تو بسی بشی تو بجز مالا مقصر خطوبی يتم تمو بيرا ما تكنهم لا تسكت أنا باطنه بذار بچی تو خبر کنم ببینم میخوام دوباره قبولت بشم میخوام من باطن خبرك بگم نی خبرك نی خبرك فرانسه باید ببینی شاد درستن حدیدا من ولی ما درست بریم حالا آقا من برام اینو ببینم که دوباره به غیر فراست اهمیتی به تو میره یه لحظه صبر میره فراست چیز اهمیتی به تو میره یک دو غرور تایشکنه سه ده اصلا هیچ راهی نیست که در یه چی کمک بسید بعدش هم فکر با هزینه فراست بودم بزرگ 100 سال سیاهون هزینه فراست میمیرم بگید حتی اگه این طبیعت وقتی فراست میکنم بعد که کار باز برم خود شاهد برید روزی که خمودتان ایری باسته البتی بخشی بسرم ما باید صحبت کنیم چه تجمیه باش الان بگیم متسکن باش این مدت چی شد بگیم متسکن این مدت چی شد اما تو باش این مدت چی شد حدیث با این شرایط خب ایتونه فعلا باید خیلی بتونه بزنی و فکر بتونه نوی میده خب حدیثه خب دامت میرم اینجا میرم خب فقط بگم تا این چند وقت تا یه خود پیلیام دست به دلیل ها بگیری بنهید آمد یه چند وقت کار کنیم پیدن کنیم بعد این دو دکتریه باش جانی باش بذار اشوی دار جرم اشوی دو برند یه خود دست شو خیلی دو حاله خدیجه الان بحث نیست الان بحث بیماری مشکل بچه از طرف این مشکل هم داره خدیجه وقتی پوش برداشت نسال بنام توی نیست میزنجی دنام و دیبا باش در نمیخواد چه هر روز میداد یا خوشم به تدار میهشت دیگه ما این نمیشه سکنو اینو فکرم دیگه یا ما نمیتونم وقت کنیم سعی کنم وقت دارم وقت کنیم زشت تو خلاص مو بس خدیجه مشترینی برام دوری نیست ولیش ویدانه میکردم مثلا ما براونمو یر دویمو با من بگم نه گانت
بیام چی دانو یا اما طوری تو بود نه طوری نیست ما شام ما بعد مانی بومینو خود طوری نیست ولی از اون زمین دیدیم نه چینا از کاریش کنیم میران صحبتی باشه نه طوری نیست بده میران صحبتی دیگه بلا ادوبی پس یا تو خودم مستقیم اگر را صحبتی باشه نم نه نو برای جا برای جا بس نیست برای صحبت برای صحبت ولی بنام به نظر من بیرادر میاد